أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه. سلام علیکم جمیعا و رحمت الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله احمده و استعینه و استغفره و استهدیه و اومن به ولا اکفره و اعادی من یکفره و اشهد ان و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله ارسله بالهدى و النور و الموعظه على فترة من الرسل وقلة من العلم ودنو من الساعة وقرب من الأجل. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خداوند بزرگ را بر توفیق حضور در مراسم نماز جمعه سپاسگزاری می کنم. خودم که از همه بیشتر نیازمندم، همه شرکت کنندگان خواهران و برادران را به رعایت تقوا پروا پیشه کردن متذکر می شوم و سفارش می کنم تقوایی که تنها عامل نجات و سعادت ما انسان هاست، تقوایی که اگر او را حفظ کنیم ما را در هر مرحله و در هر پرتگاه و در هر خطر و ضرر و زیان محافظت میکنه و به سرمنزل مقصود میرسانه. الا فسونوها و تسبنو بها. هوشیار و بیدار باشین، تقوا رو حفظ کنین و خودتان را با تقوا حراست و حفاظت کنین. هفته گذشته بحث حیا رو در خطبه اول به عنوان یک نیاز و ضرورت مطرح کردیم. این هفته به تناسب اون بحث از بحث دیگری که جزو نیاز هاست و حریم زندگی خانوادگی اجتماعی و در جریان زندگی کلی ما اثر و ارزش و جایگاهی بالا داره دنبال میکنیم، بحث غیرت. هم حیا ضرورت زندگی ماست و هم غیرت. این بحث را در خطبه اول انشاءالله مطرح خواهیم کرد با ابعادش و در خطبه دوم همون گونه که همه شما عزیزان میدانین ایام فاطمیه است، ایام سوگواری و عزای صدیقه طاهره زهرا مرضیه سلام الله علیها. خب در خطبه دوم از باب این که بیشتر با شخصیت این مجلل آشنا شویم، گوشه ای از شخصیت بیبی را از منظر روایات و الگو بودن اون مجلله مطرح میکنیم. موضوعات اجتماعی، موضوعاتی که کشور ما در شرایط فعلی با اونها مواجه است، از باب وظیفه در حد که نماز جمعه ایجاب میکنه و ضرورت میدانیم و لازم میدانیم با اونها هم خواهیم پرداخت.
یکی از موضوعات مهم و مبتلا به در میان همه مردم مخصوصا جامعه افغانستان بحث غیرت است. این بحث از این جهت مهم است که با توجه به این موضوع غیرت گاهی حرکت‌های خوبی انجام میشه، دلیلش همون غیرت انسان است. متاسفانه گاهی هم به خاطر عدم آگاهی کامل از این موضوع، مثل خیلی از موضوعات دیگه، افراط و تفریط‌هایی هم صورت میگیره. یعنی بعض وقتا تحت عنوان غیرت اون چی که وظیفه نیست، اون چی که به صلاح نیست، اون چی که به نفع فرد و جامعه نیست، اونا صورت میگیره. اونه که لازم است او باید انجام بشه، اما اونایی که وظیفه نیست و ضرورت نیست باید اونها را کنار بگذاریم و در واقع اصل و محور حرکت من را مشخص بکنیم. کلمه غیرت که همه تان کم و بیش با او آشنا هستین از غیر گرفته شده. غیرت یعنی به معنای این که آدم دیگری ره و کسی ره که در حریمش راه نداره باید از حریم خودش دور بکنه. کسی ره که حق نداره نباید خلاصه در حق انسان دسترازی بکنه. به معنای غیرزداییه. میگن فلانی غیرت داره، غیرت ورزیده، یعنی غیر را از حریم خودش، حالا حریم شخصی، خانوادگی، ملی، اعتقادی، از همه اینها باید غیر را دور بکنه. در نگهداری و پاسداری چیزی که حفظش به عهده ما گذاشته شده غیرت خوبه. از این جهت خواستم تعریف غیرت معلوم باشه. از نظر اخلاقی و از نظر ارزشی چیزی بسیار با ارزشی است. از امام صادق علیه السلام روایت داریم ان الله غیور، خدا خودش خیلی با غیرته. و به همین خاطر است که انسانهای با غیرت را دوست داره. ما و شما هم معمولا افراد با غیرت، افراد با دقت را، اونهایی که واقعا حریم های اصلی را حفظ میکنن، حریم جامعه، مردم، کشور، اینا را دوست داریم، دنیا هم دوست داره. یک ارزش بسیار بالا و دوست داشتنی است. منتها اونایی که لازم است از اینجا دقت بفرماییم، ما یک غیرت داریم، همینه که خیلی خلاصه مطرح کردم، یک حسادت داریم. فرق است بین غیرت و حسادت. افراد اگر آگاه نباشن گاهی حسادت رو به جای غیرت میگیرن، یا یک کار را انجام میدن در واقع حسده، اما خودشان را توجیه میکنن و خودشان را راضی میکنن که ما داریم غیرت به خرج میدیم. فرق است بین غیرت و حسادت. بعض وقتا ما یک کارهایی را انجام میدیم خودمان خوشیم، اما در واقع اون کار دوست داشتنی نیست. حسد به معنای زوال نعمت از دیگران است. دیگری جایگاهی داره، امکاناتی داره، اعتبار داره، یک عده تلاش میکنن او اعتبار او را، جایگاه او را، امکانات او را از او بگیرن، از او محروم بشه. این کار خوبی نیست. این حسادت است، از گناهان کبیره است. اما غیرت چیه؟ پاسداری است، غیر زدودن است. یک سرمایه، یک ارزشی، یک امکاناتی در اختیار فرد، خانواده، جامعه است. یک عده میخوان بیاین این سرمایه را از مردم بگیرن، از خانواده بگیرن، از منطقه بگیرن. ما باید اونجا غیرت به خرج بدیم، نگذاریم این سرمایه از ما و از مردم و از شخص گرفته شود، و الا کم کم همه ما دستمان خالی میشه. خیلی فرق است بین حسادت و غیرت.
امام صادق فرمود حسد ایمان میخوره. این همه آیه داریم، روایت داریم که انسان مؤمن باشه. قد افلح المؤمنون، یکی از چیزایی که ایمان نابود میکنه حسادته. فرمودن همون طوری که آتش هیزم میخوره، اما غیرت یه چیزی دوست داشتنیست. لذا عرض کردم امام صادق فرمود خدا خودش با غیرت است و با غیرت ها را دوست داره. پس تفاوت غیرت و حسادت معلوم شد. گاهی اینم خیلی دقیقه، گاهی بین تعصب و غیرت افراد در اثر عدم اطلاع، در اثر عدم مطالعه و دقت خلط میکنن، یعنی تعصب را میاین عنوان غیرت میدن. حالا من عرض میکنم مجبورم و فضای نماز جمعه الحمدلله ایجاب میکنه و رشد کرده، این مباحث آدم میتونه راحت مطرح بکنه. بعضی وقتا طرف تعصب داره، تعصب خیلی بده. ما در روایات داریم هر کس اهل تعصب باشه تناب اسلام از گردنش باز شده، یعنی دیگه ای آقا نمیتونه ادعا بکنه که من مسلمانم. تعصب یکی از آثارش اینه که راه عقل را میبنده، راه فکر میبنده. بعضی وقتا افراد وابسته های خودش حمایت میکنه، این وابسته مورد حمایتش قرار میگیره، این حمایتش منطقی نیست. آقا چرا از این حمایت میکنی؟ آدم خوبیه؟ نه. پس چرا حمایت میکنی؟ ای از قوم ماست، ای از خون ماست. چرا حمایت میکنی؟ ای از منطقه ماست. ترجیح دادن یک آدم بد، یک آدم نالایق، یک آدم ناشایسته بر انسانهای خوب، برای چی؟ برای که از بستگان من است، با من ارتباط داره، این میشه تعصب. زین العابدین سید الساجدین علیه افضل صلوات المسلین فرمودن که العصبیه تعصب، اون تعصبه که صاحب تعصب گرفتار معصیت میشه. یحب الرجل قومه، یک آقای قومش دوست داره، بستگانش دوست داره، این کار بدیه. خب اگر قوم نفر دزده، قاتله، جانیه، از او میخوای حمایت بکنی، غیرت نیست. امروز یکی از نسخه های شفابخش جامعه ما همین بحث هاست. واقعا ما تنها سراغ بهداشت و درمان که میریم، صحت و سلامت که میریم، به مقوله های جسمی فقط نگاه نکنیم. اونا خوبه، جسم من باید سالم باشه، در کنارش باید فکر سالم هم داشته باشیم. حضرت فرمود اینه که آدم قوم خودش را، انگر الرجل شرار قومه خیرن من خیار قوم آخرین. حضرت فرمود تعصبان است که یک کسی بدای قوم خودش، میدونین شرار جمع شر، قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس. آدم بدای قوم خودش از خوبای قوم دیگه بهتر بدانه. حضرت فرمودی تعصبه. اما اگر آدم بیاد از ضعفای مردم و قوم خودش حمایت بکنه، خب قوم خودش ضعیفه از نظر فکری، مثلا میزان سوادش پایینه، از نظر مالی فقیره، حالا میای قوم خودش کمک میکنه، اشکال نداره، این خوبه. اما این دلیل بر این نمیشه که ما بیاییم حق یک گروه را به یک گروه غیر مستحق بدیم، اسمش بگذاریم غیرت. بعد بچه ها ما همینطوری تربیت بکنیم، جامعه را اینطوری تربیت بکنیم، کشور را اینطوری خلاصه را ببریم، اینا همون کجیهایی است که در زندگی اجتماعی رخنه میکنه. سرنوشتش میشه بربادی، سرنوشتش میشه خرابی،
سرنوشتش میشه، نتیجهش میشه عقب ماندن از کاروان پیشرفت و تعالی و تمدن. سرنوشت و آینده کار از دست افراد گرفته میشه. پس تفاوت است بین غیرت، غیرت خوبه اما حسادت بده، تفاوت است بین غیرت و تعصب، غیرت خوبه اما تعصب بد است. خواستم یک روشنی درباره این موضوعات انداخته باشیم و مطرح کرده باشیم. مطلب دوم را که بازم شایسته است من اینجا مطرح بکنم، خیلی وقتا ما غیرت خیلی کوچیک معنا میکنیم، شاید یک بخشی از غیرت بیشتر در ذهنمان داشته باشیم، در حالی که غیرت بخشای کلانی داره، بخشای بزرگی داره. آیات قرآن این بحث خیلی زیبا مطرح کرده، 618 بار خدا در قرآن به پیغمبر فرموده بگو، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، قل هو الله احد، قل یا ایها الکافرون، اینا رأس سوره هاست. قل انا بشر مثلكم یوها الی، یکی از جایی که خدا به پیغمبر میفرماید پیغمبر به مؤمنین بگو، قل للمؤمنین، آیه طولانی است، چشماشان از نامحرم بپوشانند، یغض من ابصارهم و یحفظ فروجهم، چشمشان به نامحرم نیفته، عمل شنیع و خلاف عفت انجام ندن. میفرماید که این برای شما خوبه، اگر قرار باشه چشمای افراد مردم در جامعه اذیت بکنه، ناموس مردم در امنیت نباشه، این جامعه را خراب میکنه، امنیت نمیمانه، خانواده استحکام نداره. بعد از دو طرف میگه که به زنهای مؤمنه هم بگو، و قل للمؤمنات، هم مردای مؤمن باید متوجه کردارشان باشن، هم زنهای مؤمنه، اونا هم باید چشمشان رو حفظ بکنن، حرکتشان رو حفظ بکنن. به زنها که میرسه میگه که زنها باید زینتشانه، زیورشانه به کسی نشان ندن، ولا یبدین زینتهن. همطور توضیح میده، آیت اللانی است، میگه این زیورها و این آرایشها اینا فقط مال شوهراشانه، الا لبعولتهن، آرایش خوبه، زیبایی همسر خوبه اما برای شوهر، نه برای هر کس، و الا جامعه را نابود میکنه. در قرآن این بحث مطرح است، این دلیل غیرت است، یعنی خداوند این بحثا را مطرح میکنه، میگه که مرد باید حریم خانوادگیش پاسداری بکنه، باید دیگرها را از رسیدن و از نزدیک شدن به این سرمایه بزرگ خانواده مانع شود. این یک مرز است، یک سنگر است. در جریان حضرت یوسف علی نبی اینا و علیه السلام، اونجایی که ایشان در تنگنا قرار دادن، گفتم که زیر بار عمل ناشایست برود، این پیغمبر خدا، این شخصیت معصوم فرمود خدا من زندان بروم بهتر است از این پیشنهاده که اینها برای من کردن. رب السجن احب الی مما یدعوننی الی. خب پس غیرت، غیرت ناموسی، غیرت خانوادگی بسیار ارزشمند است. یک مرحله غیرت مربوط میشه به مسائل خانوادگی. حالا گاهی خانواده فرد، من این را لازم میدونم یک کم بازتر صحبت بکنم، مردم، جوانها، مخصوصا نسل جوان عرض میکنم، اگر میخواین شخصیت بشین باید نه تنها غیرت فامیل خودت داشته باشی، غیرت منطقه را داشته باش، غیرت کشور را داشته باش. ناموس این کشور خواهر همه ای ماست، دختران این سرزمین دختران ماست، زنان این سرزمین مادر ما، حکم مادر و محارم ما را داره،
ما نمیخوایم یک فکر باطل در زندگی در مفکوره ما را پیدا بکنه. ما وقتی میخوایم شخصیت باشیم باید همه را به چشم ناموس خودمان ببینیم. این امنیت کلام میاره. قهرمان ها ورزشکار های گذشته در گذشته ها یکی از آرماناشون مسئله غیرت بود. اگر یک قهرمانی در یک شهر بود همه این شهر احساس امنیت میکردن، میگفتن فلانی هست. مسئله غیرت در اسلام بسیار مهم است. در روایات داریم ائمه معصومین مخصوصا وجود نازنین آقا رسول الله فرمودند چرا خداوند بعضی چیزها را حرام کرده؟ خب تا انسان از زنی از دختر خواستگاری نکنه، صیغه خوانده نشه، نکاح نشه و او حرامه. فرمودی به خاطر غیرتشه. علاوه ان الله حرم الحرام، خداوند خیلی چیزها را حرام کرد. و حدد الحدود، خیلی چیزا را حدش مشخص کرد. فرمود که و ما احد اغیر من الله و من غیرته حرم الفواحش، هیچ کس از خدا با غیرت تر نیست. به خاطر غیرت خدا بود که خداوند این چیزها را محدود کرد و حرام کرد. حالا همینجا مجبورم این روایت بخوانم. انشالله که جامعه ما یک جامعه پاک و متخلق باشه. امیر المومنین فرمود کسی که زیر بار زنا می رود او بی غیرت است. آدم با غیرت به این مسئله تن نمی دهد. ما زنا غیور قط، هیچ آدم با غیرت عمل خلاف عفت انجام نمی ده. ما به عنوان یک جامعه پیرو قرآن در مقابل این قضایا باید خیلی جدی باشیم، حساس باشیم. ارزش‌های جامعه را این حرکات نابود میکنه. کیان و در واقع اساس و بنیاد و پایه های زندگی اجتماعی را حرکت هایی که منافی با غیرت است نابود میکنه. پیامبر بزرگوار اسلام فرمودند کسانی که غیرت ندارن قلبا به این مسائل معتقد نیستن، در عملشان این مسائل دیده نمی شود، اینا فقط زبانشان از اسلام حرف می زنن اما عملشان کردارشان از اسلام نیست. اونه که مسلمان واقعی است او غیرت داره. در مقابل ناموس و جامعه، در مقابل محارم جامعه که اینها حیثیت عرض کردم خانواده بزرگ جامعه را داره، به شدت اینها اساس هستند. وقتی خبر رسید به امیر المومنین که در شهر انبار نیوه های دشمن آمده، از پای زن غیر مسلمان، نه مسلمان، زن غیر مسلمان که در منطقه مسلمان ها زندگی میکرده فقط مالیات میداده، یه مقداری مثلا زیور و حالا وسایل آرایش باز کرده برده. علی شروع کرد به ناله زدن، گفت بعد از این خبر اگر کسی از غصه بمیره ارزش داره. جامعه اسلامی بعضی صحبت هایی که شما شنیدین در رسانه ها، اینها واقعا جای تاسفه. ما نیاز به یک اخلاق اسلامی داریم، به یک اخلاق محوری داریم، یک اخلاق بزرگ داریم که پیغمبر ما فرمود، خدا فرمود انک لعلی خلق عظیم. پیغمبر تو دارای اخلاق بزرگی هستی. جامعه را باید ما با غیرت تربیت بکنیم. حالا وقت خطبه اول اونقدر ایجاب نمیکنه من مفصل وارد بشم. یکی از کانال ها، یکی از راه هایی که امت اسلامی بهترین امت معرفی شده، خب میدونید خدا در قرآن میفرماید کنتم خیر امت اخرجت للناس، شما بهترین امت هستید که در طول تاریخ خلاصه در کره زمین آمدن. همینطوری که نمیشه آدم بهترین امت باشه، میشه؟ بهترین دکتر و دکتر است که تحصیلات خوب داره، خوبم کار میکنه،
یکی از دلایلی که امت اسلامی بهترین امت شده، خود این آیه میگه امر معروف نهی از منکر است. تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. جامعه ای که داخلش امر به معروف و نهی از منکر است، این جامعه جامعه برتر است. به خاطر چی؟ به خاطر که مرزهای غیرت حمایت میشه، حفاظت میشه. البته باید به یک شکلی خلاصه جهانی و شناخته شده این قضیه دنبال شود. مسئله غیرت انواع داره و اقسام داره، من یکی دو تاره عرض بکنم. یک مسئله، مسئله غیرت انسانی است. در این روزهایی که ما و شما پشت سر گذاشتیم، تقریبا از حمله صهیونیستا به مردم غزه و فلسطین، حالا بعد از اون اتفاقی که افتاد، خلاصه دیدین خیلی کشتن زنها و کودکا واقعا بیرحمانه بود. یک بخش از غیرت، غیرت انسانی است. ما در قبال همه جامعه انسانی مسئولیت داریم. ببینین قرآن کتاب زندگی است. حالا نمیدونم چقدر صحت داره نداره، خلاصه این اسرایی که رفته بودن در غزه، بعضی هاشون حالا که میدونیم دارن معاوضه میشن و این به اصطلاح آتشبس تمدید شده، ما امیدواریم که تبدیل به یک آتشبس دائمی بشه. بعضی از خلاصه اخبار گزارش دادن که دخترای صهیونیست داخل خلاصه حالا اماکنی که بوده قرآن یاد گرفتن. من بعضی کلیپ ها را دیدم، سوره مبارکه نصر میخوندن و فرمول قرآن هم امینه. قرآن میگه اگر یک غیر مسلمان به شما پناه آورد، شما او را پناه بدیم. و این احد من المشرکین استجارک فاجر، اگر یک کافر آمد به شما پناه آورد، پناه بدیم. برای چی؟ یسمع کلام الله، تا سخن خدا رو بشنوه. بعد ایره نکشین، ایره سالم با امنیت به شهر خودش برسانین. ثم ابلغ و معمنه، اونا بفهمن که قرآن چی میگه. یکی از دستورات خدا درباره غیرت، غیرت انسانیه. خدا میفرماید و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله، چرا در راه خدا نمی جنگین؟ والمستضعفین من الرجال والنساء، اونهایی که مستضعفن، اونهایی که حقشان پامال شده، غصب شده، زنها و اطفال، مردان، زنان، اطفال. الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها، یعنی جامعه انسانی هر جا مظلوم هست از حق مظلوم دفاع کنین و در مقابل ظالم بیستین، و الا غیرت انسانی به وجود نمی آید. اگر قرار است دنیا به سمت آسایش و آرامش و امنیت برود، باید آزادگانی پیدا شود، متفکرانی پیدا شود، از حقوق انسانی با غیرت انسانی دفاع بکنن. این یک بخشی از غیرت است. لذا پیامبر فرمود کسی که حق مظلوم را از ظالم میگیرد، با من در بهشت مصاحب است. پیغمبر بعضی جاها خیلی مسئله که مهم بود، در لابلای صحبت یک حرکات ویژه انجام میداد، گاهی دو انگشت مبارکش کنار هم دیگه قرار میداد، میفرمود من و کسی که یتیم را حمایت بکنه فردای بهشت با هم دیگه اینطوری کنار همیم. فرمود کسی که حق مظلوم را از ظالم بگیرد، فردای قیامت در بهشت مصاحب من است، یعنی کنار من است. یعنی ما باید در مقابل مظلوم غیرت داشته باشیم، ظالم را از حریم مظلوم دور کنیم. حکومت، حقوق، قاضی، عالم، نویسنده، گوینده، همه اینها در این سنگر و در این میدان مسئولیت دارن، و الا زندگی درست نمیشه، و الا آدم به شهرش علاقه پیدا نمی کنه، به کشورش دل نمیده. این یکی از غیرت ها است.
باز هم امیر المومنین اون جمله رو همه شنیدیم، وصیت کرد و کونا للظالم خصمن و للمظلوم اونا. نامه‌ای که لهفت نهج البلاغه به فرزندانش امام حسن و امام حسین علیهم السلام فرمودن: فرزندان من، نور دیدگان من، همیشه برنامه تان این باشه که علیه ظالم و یاور مظلوم باشین. کونو لظالم خصما، خصم یعنی دشمن، دشمن ظالم باشین و للمظلوم اونا، یاور مظلوم باشین. بعضی ها میگن آقا به ما چی، فلان جا ظلم شد که شد. نمیشه ما ظلم ببینیم و آرام باشیم؟ خدای را قبول نداره ما گناه را ببینیم ساکت باشیم، ما بی عدالتی را ببینیم حرف نزنیم. دینی را اجازه نمیده، وجدانی را اجازه نمیده. فرمود که بهترین عدالت چیه؟ اهدل هو اقرب للتقوى، عدالت کنین، عدالت به تقوا نزدیک است. امیر المؤمنین فرمودن احسن العدل، بهترین عدل چیه؟ یاری کردن مظلومه. اگر میبینی حق کسی خورده میشه، پامال میشه، نمیسوزی، نمیجوشی، حرف نمیزنی، سکوت میکنی، معلومه به عدالت نرسیدی، عشق به عدالت نداری، و الا نمیتونی آرام باشی، نمیتونی ساکت باشی. نمازگزاران عزیز، اینها نسخه های شفا بخش است. زین العابدین که صحیفه سجادیه یادگار اون بزرگوار، خواهر قرآن معرفی شده، یکی از ناله هایش این است: اللهم اینی اعتذر الیک، خدایا من از تو عذرخواهی میکنم، من مظلوم ظلم به حضرتی فلم انصر، اگر مظلومی در کنار من به او ظلم شده و من نتوانستم او را یاری کنم. اینقدر مسئله غیرت انسانی مهم است که حضرت اگر به مظلوم ظلم شود و به او نتوانسته کمک کرده باشه، از خدا عذرخواهی میکنه. یک مسئله مسئله غیرت انسانی است، یک مسئله مسئله غیرت ناموسیه که من خیلی خلاصه کوتاه عرض کردم، فضا و زمان اجازه نمیده دیگه، داره وقت تمام میشه، اجازه بدیم این غیرت ناموسی باشه، یکم صحبت کردم. یک مقوله دیگر خیلی کوتاه عرض بکنم، یک مسئله مسئله غیرت ملی است. احساس مسئولیت انسان در قبال کشورش، در قبال مردمش، در قبال سرزمینش، در قبال جغرافیا و خاکی که در آنجا به دنیا آمده. به همین دلیل است در روایاتمان گفته شده حب الوطن من الایمان. پیغمبر فرمود، معصوم فرمود، دوستی وطن از ایمان است. ما در قبال کشور و سرزمینمان، همه انسان ها، همه مسلمان ها در قبال سرزمینشان، زادگاهشان مسئولیت دارن. یله کردن، رها کردن، رفتن، اینها با غیرت نمی سازه. غیرتمند کسی است که در سنگر میمانه. سنگر فقط جای جنگیدن نیست، سنگری که کشور آباد میکنی ارزشمندترین سنگر است. چقدر زیبا فرمود قرآن ناطق وقتی از صفین برمیگشت، غارتگری های دشمن را به او گزارش دیده دادن و دید، فرمود لا یدرک الحق الا بالجد، حق جز در سایه تلاش و کوشش به دست نمی آید. اگر می خواهیم به حق برسیم باید تلاش بکنیم. تعبیر شهید بلخیست، حالا من شعر نخوانم، فرمود اگر حق داری باید حق رو بگیری با دم شمشیر تیز. بعد فرمود در قاموس حق جز این چیزی دیگری نیست. ما در قبال کشورمان، در قبال مردممان باید غیرت ملی رو احساس بکنیم. امروز باید از اون چه که مربوط به افغانستان و سرزمین افغانستان می
با همه سختی ها حمایت بکنیم. منافع کل این کشور منافع ماست و ما صاحبان این کشوریم، فرد فرد افغانستانی. و من همینجا عرض میکنم باید همه ما مسئولین، ادارات، رهبران و کسانی که از امکانات استفاده میکنن و خلاصه در موقعیت ها هستن، باید همه را فرزندان این سرزمین بدانن و از کیان و سرمایه ها و پتانسیل و منابع این سرزمین، منابع انسانی و منابع مادی و منابع نهفته در این دل پردرد و در این پیکر مجروح باید حمایت و حفاظت شود تحت عنوان غیرت و غیرت ملی. البته بعضی از انواع غیرت از نظر اسلام نکوهش شده، بعضی وقتا افراد کارهای انجام میدن تحت عنوان غیرت، در روایات من اینا را میگن غیرت بیجا، چیز حلال غیرت لازم نداره. لا غیرت فی الحلال، یه چیز حلاله. بعضی وقتا در مقابل مسائل خانوادگی اساسیت های بیجا هست، دخترش شوهر داده بعد سخت گیری میکنه، خب حالا حلال شده دیگه چه کار داری؟ خیلی از مشکلات من شاهدش هستم، اینجا جایی غیرت نیست. بعد روایت داریم میگه بعضی جاها غیرت به خرج میدی باعث ضررت میشه. ایاک و تغایر فی غیر موضع غیره فإن ذلك يد الصحيحة الى السقيمه والبريئه الى الري. گاهی جایی که لازم نیست غیرت به خرج میدی، غیرت به خرج میدی کار خراب میشه. آدمی که آلوده نیست آلوده میشه. یکی از بحث‌های مهم و اساسی اجتماعی بحث غیرت است که باید به فرازهای مختلفش توجه شود. خدایا همه ما را در این مسیر یاری بفرما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام علی محمد رسول الله و علی علی امیر المؤمنین و علی الصدیقة الطاهرة و علی الحسن والحسین و علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر و علی ابن موسی و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجة الخلف الصالح ائمة المؤمنین. بار دیگر خودم و شما عزیزان را به تقوا و پروا پیشه کردن سفارش میکنم. معمول اینه که در خطبه دوم مسائل که بیشتر جنبه آگاهی و جنبه برنامه ریزی برای بیرون رفتن از خطرات و مشکلات و رسیدن به سلامت و به امنیت و به بالندگی و اقتدار است مطرح بکنیم. از هر خلاصه وسیله‌ای با تشخیص و با برنامه استفاده میکنیم. یکی از موضوعاتی که از نظر تاریخی مناسبت داشت من اینجا در برنامه گرفتم که مطرح بکنم، لغو بردهداری است. فردا که 2 دسامبر است، یعنی با 11 قوس میشه برابر، از نظر تاریخی
روز جهانی یادآوری تجارت برده و الغای آن نامگذاری شده. میدانین از دیر زمان، زمانی هم که پیامبر مبعوث به رسالت شد، یکی از مشکلات جامعه بشری مسئله بردهداری بود. یک ده انسان ها به عنوان برده با اینا خیلی زشت برخورد می شود، خرید فروش می شدن، هدیه داده می شدن، به عنوان گرو پیش مردم گذاشته می شدن. انواع استفاده های خلاف شأن انسان از اینها می شد. خب چون یک جریان رایج در جامعه بود، اسلام هم که آمد نمی توانست یک دفعه ای او را جلبش بگیره. البته برنامه ریزی کرد، آرام آرام با این پدیده مبارزه کرد. در 23 آگوست سال 1791 در خلاصه یک حرکتی که برده ها انجام دادن، این قضیه تقریبا یک مقدار مسیرش عوض شد از سال 1920 تا 1946 طول کشید تا خلاصه این جریان به عنوان یک جریان منفی در دنیا پذیرفته شد و مسئله بردهداری در سال 1926 ممنوع اعلام شد. اما اهل بیت علیهم السلام، اسلام، با این قضیه از همون آغاز مبارزه کردن. شما همین زندگی آقای امام سجاد علیه السلام رو بخونید. حضرت می آمد برده ها رو می گرفت کنار خودش، اونها رو تربیت می کرد، شخصیت های بسیار بزرگ می شد، اثرگذار در جامعه، نه یکی، نه دوتا، نه دهتا. با ازدواج با کنیزها اینها صاحب فرزند می شدن، بعد از سهم اولادشان آزاد می شدن. حالا کلال مسئله بردهداری یکی از معضلات بود، اسلام با او مبارزه کرد. من این نکته را عرض کردم که امروز بعد از 1926 این قضیه رسمی نیست، اما متاسفانه با اونه که این جریان لغو اعلام شد، هنوز هم در خیلی از جاهای دنیا کسانی هستن که عملا برده هستن، افراد هستن که از مردم به عنوان برده استفاده میکنن. منتها تفاوتش اینه که او زمان برده را به بازار برده فروش ها میبردن، مثل حیوانات میفروختن، بزرگخواهی میکنم، به صورتش داغ میگذاشتن، او را در یک محیط ناسالم نگهداری میکردن، با زنجیر و با تناب نگهداری میکردن. اما الان به یک شکلای دیگری خلاصه یک عده را به اسارت میبرن. این بخشی از قاچاقهایی که صورت میگیره، بخشی از مظالم و فشارهایی که به جوامع فقیر در حال انجام است، زمینه این بردهداری مدرن خلاصه فراهم کرده. و بالاتر از اینا این است که به دلیل راحتی بردهداری الان خیلی ها از این بردهداری به شکل مدرن و با امکانات استفاده میکنن. چرا خیلی از کشورهای فقیر رشد نمیکنن؟ به خاطر این است که عده‌ای به سبک جدید دارن بردهداری میکنن، از جوانی، از بازو، از نیروی جوانان فقیر کشورهای فقیر سوء استفاده میکنن. اینها را در کارگاه‌های پیچیده و مورد سوء استفاده و برای تامین منافع خودشان اونجا به کار میبرن. محصولات اینها را به کمترین قیمت، تولید اینها را خودشان میخورن و میبرن. و امروز خیلی از جوانان کشورهای فقیر به شکلی در مسیر برده ها هستن، اما خودشان متوجه نیستن. امیدواریم که با بیداری و هوشیاری، مخصوصا با برنامه ریزی مسئولین کشورها، این تفاوت و این فاصله کم شود و این بردهداری جدید هم انشالله نابود و ریشه‌کن شود. مسئله دومی را که مطرح میکنم، اگرچه
هفته گذشته من خلاصه اینجا عرض کردم، قبل از جمعه قبل یعنی پنجشنبه ساعتهای 12:30 دو نفر از علما در هرات در شرک جبرائیل از علمای اهل تشیع مظلومانه به شهادت رسیدن که در هفته گذشته من اشاره کردم. جامعه شیعه در افغانستان که یک جمعیت کلانیست، بین 30-25% جمعیت افغانستان مردم معتقد به ولایت حضرات معصومین این مسلمان ها هستند که نقش بسیار روشن در همه عرصه ها دارن، در عرصه کار، سازندگی، اقتصاد، در عرصه خلاصه فرهنگ و اخلاق و دیانت و سلامت، اینها نقششان قابل انکار نیست. مخصوصا در جریان صلح و امنیت و آرامش، منتها متاسفانه دشمنان افغانستان در هر مقطعی که یک امنیت، یک ثبات، یک خلاصه آرامش به وجود می آین، دنبال این هستن که این ثبات و امنیت و این آرامش نابود کنن. یکی از راهاشان اینه که می آین برای ایجاد تفرقه تلاش میکنن که یک اختلافی، یک مسئله، یک جریان را جور بکنن تا اوضاع به هم بریزه. شهادت این دو عزیز در ادامه شهادت ها و خلاصه حادثه هایی که به وجود آمد یک زنگ خطری است که منم از طرف شما مردم، مردم مزار، و از طرف خودم این مصیبت را به خانواده های عزیزان تسلیت عرض میکنم. مسئله که جدیدن لازم دانستم یه هفته این مسئله را مطرح کنم، در نماز جمعه گذشته گفته بودیم، منتها مهم این است که در تشییع جنازه این عزیزان در هرات معاون والی هرات در مراسم حالا یا تشییع جنازه یا فاتحه این دو شهید، احتمالاً در فاتحه بوده، حضور پیدا کرده و ما این را به فال نیک میگیریم و وعده سپرده که عاملان ترور این دو شخصیت به زودی دستگیر و شناسایی و اعدام خواهد شد. و ما طرحی را که هفته گذشته داده بودیم، اینا وقتی از زبان مسئولین میشنویم، یک عامل در واقع دلگرمی و عامل خلاصه نزدیکی را حس میکنیم. ما امیدوار هستیم که این وعده عملی شود و واقعا این سرنخ پیدا شود و این ماجرا برای همیشه با عواملش به جامعه و به مردم معرفی شود. و یقینا این حرکت هم امکانش هست و هم آثار بزرگ خواهد داشت. اگر این قضیه با جدیت پیگیری شود، یکی از نمونه ها و یکی از برجستگی های امارت اسلامی این قضیه میتواند باشه، چون در جمهوریت از این قضایا زیاد شد اما پیگیری نشد. ما امیدواریم این قضیه انشالله پیگیری شود و جدا این برنامه هایی که بابت تخریب امنیت و ایجاد رخنه و اختلاف داره مدیریت میشه انشالله برملا شود. مسئله دوم، همون گونه که میبینین حرکت هایی از شرق، از غرب، از نقاط دور و نزدیک با برگزاری جلسات پیرامون وضعیت افغانستان دیده می شود، چهره های سیاسی و نظامی خلاصه دور هم جمع می شوند. اگرچه عرض کردم شاید این حرکت ها خیلی جدی نباشه، اما ما به عنوان یک دلسوز، به عنوان یک خلاصه عاشق و ارادتمند به وطن، به مردم، که همه میدانیم ما و شما حضور ما و دلسوزی ما یک چیزی نیست که کسی بتونه انکار بکنه، در هر شرایط این سنگر دوست داریم و این وطن دوست داریم و به فرد فرد و به وجب وجب این سرزمین عشق و ارادت و علاقه داریم. این مثل مادر مقدس میدانیم. عرض میکنم باید پیش از پیش
این قضایا مدیریت شده. باید موانع خلاصه کار جلوش گرفته شود. باید بهانه ها را از دست دشمن بگیریم. بعض قضایا هنوز برای ما واقعا حل نشده است. اینها مشکل نداره، مثل مسئله آموزش دختران این باید حل شده. این یه قضیه است که نمیشه از کنارش به این سادگی گذشت. علی کل حال ما این مسئله را از این جهت مطرح کردیم که وظیفه میدانیم این مسائل مطرح کنیم تا سلامت و امنیت ما انشاءالله دوام پیدا بکنه. آخرین مسئله ای را که مطرح میکنم زیاد معطل نکنم، ایام فاطمیه است، ایام مصیبت و اندوه که به خاطر از دست دادن مادر سید الشهدا امام مجتبی دختر پیامبر همسر امیرالمومنین داریم. من یکی دو تا فراز درباره حضرت زهرا عرض بکنم. ببینیم خیلی برخورد پیغمبر و ائمه حساس بود نسبت به حضرت زهرا سلام الله علیها. چرا؟ چون واقعا شناخت حضرت زهرا برای جامعه یک سکوی بلند برای رشد و ترقی و بیداری و هوشیاری است. به عنوان نمونه ما در تاریخ می‌خوانیم امام زین العابدین علیه السلام در کربلا، خب تنها امام هستن که حضور دارن و مریض میشن به حکمت الهی و بعد امرای کاروان و خانواده خودشان و عمه ها و خواهرها بر میگردن. امام حسین علیه السلام وقت خداحافظی با زین العابدین یه دعایی به امام سجاد یاد دادن، زمنی والدی الی صدره یوم قتل. حضرت سجاد فرمود روزی که پدرم به شهادت رسید مرا به سینه چسبان و دماء و تغلی. کربلا خون میجوشید. خب میدونیم کربلا از علی اصغر تا حبیب ابن مظاهر شهید شدن. امام حسین فرمود یا بنی پسرم احفظ انی دعا ام. دعا فرمود یک دعایی را از من حفظ بکن به یادگار داشته باش. بعد فرمود علمتنی فاطمه، فرمود این دعا را مادرم زهرا با من یاد داده. اینقدر مسئله تربیت فاطمی مؤثره که روز عاشورا امام حسین لحظه آخر یه دعایی یاد میده به زین العابدین، بعد میگه این دعا را مادرم زهرا با من یاد داد. علمها رسول الله، میگه این دعا را مادرم از پدرش پیغمبر یاد گرفته بود. علمه جبرئیل، جبرئیل به پیغمبر یاد داده بود. بعد حضرت میفرماد این دعا را در سختی ها بخوان. وقتی بلا نازل میشه، مصیبت نازل میشه، این دعا را بخوان. حالا اصل دعا باشه، میخواستم فقط بگم که حتی در کربلا در اون لحظه امام حسین علیه السلام از مادرشان زهرا یاد میکنن. ما یک ذکر داریم، همه شما بلدیم، حالا خطبه ها را الحمدلله رسانه های ملی و خلاصه رسانه هایی که عزیزان تشریف بیارن ثبت میکنن، پخش میکنن، همه استفاده کنن. این تسبیحات حضرت زهرا که بعد از نماز خوانده میشه و ثوابش از هزار رکعت نماز مستحبی بالاتره و عامل عاقبت به خیریه، و الا خب 34 تا الله اکبر است. الله اکبر ما در اذان هم میگیم 34 تا، 33 تا سبحان الله، 33 تا الحمدلله است. امام باقر فرمودن خدا به چیزی بهتر از تسبیح حضرت زهرا عبادت نشده. اگر یک چیزی بهتر از تسبیح حضرت زهرا بود، پیغمبر او را به فاطمه هدیه میکرد. همه شما عزیزان با قرآن انس دارین. یکی از آیات قرآن اینه اذکر الله ذکرا کثیرا، خدا را زیاد یاد کنین. اذکر الله یاد کنین، خدا را ذکرا کثیرا یاد زیاد. وقتی از معنای این ذکر کثیر سوال شد، در جواب فرمودن ذکر کثیر یعنی تسبیح حضرت زهرا سلام الله علیها.
من سبح تسبیح فاطمه، کسی که تسبیح حضرت زهرا را زیاد بگه، فقد ذکر الله الذکر الكثير، خدا را ذکر کثیر گفته. همه اینا به این خاطر است که ما با اخلاق فاطمی آشنا بشیم، با هدفمندی فاطمی آشنا بشیم. چون ایام مصیبت بی بی هست، من حدیث را از کتاب فضائل الصحابه ابن حنبل از علمای بزرگ اهل سنت نقل بکنم و انشالله خطبه دومم طولانی نشود. ایشان کتاب دارن به نام فضائل الصحابه، صحابه در جلد دوم از حماد ابن عیسی نقل میکنه که جابر ابن عبدالله انصاری، همین صحابی بزرگواره که پیغمبر خیلی به او محبت داشت و در جریان خندق آمد دید پیغمبر به شکم مبارک سنگ بسته، تازه تشکیل خانواده داده بود، رفت به همسرش گفت پیغمبر خلاصه خیلی گرسنه است، دیدم به شکمش سنگ بسته. گفت خب پیغمبر دعوت میکنه. گفت چی داریم؟ یه بزغاله داشتم تقریبا 7-8 کیلو، 10 کیلو هم به اصطلاح گندم داشتن. گفتن اینا آرد میکنیم، بزغاله رو میکشیم، پیغمبر رو دعوت میکنیم. و این کار کردن. وقتی پیغمبر آمد با همه اصحاب آمد، حالا چند هزار نفر، و وحشت کرد. به زنش گفت پیغمبر با همه داره میه. گفت اشکال نداره، شما همه رو دعوت کردی یا نه؟ خودش آمد. گفت نه خودش آمد، آمد و پیغمبر با دستان خودش خلاصه او غذای کمه به همه رسان. این شخصیت، شخصیت است که اولین بار بعد از شهادت امام حسین میره کربلا زیارت اربعین ایشان بنیانگذاری میکنه، جناب جابر. حدیث کسارم که خلاصه معروف حتما شنیده این حدیث است که اگر جای خوانده بشود اونجا ملائکه نازل میشه، برای کسایی که حدیث میخوانن طلب استغفار میشه. جابر نقل کرده، جابر میگوید پیغمبر، این در کتاب های همه ما هست یعنی ما مسلمان ها، جابر میگوید من خودم شنیدم، دقت کنین، پیغمبر به علی گفت سلام علیک یا ابر ریحانتین من الدنیا، فرمود سلام بر تو ای پدر دو گل دنیا، حسن و حسین. به حضرت علی پیغمبر سلام کرد، فرمود سلام بر تو پدر ای دو دسته گل من در دنیا. بعد فرمود به همین زودی ها دو رکن تو از دست تدمیر روند. رکن همون اساس میگن. پیغمبر فرمود ای علی به همین زودی دو رکن از رکنهای تو از دنیا میروند و خداوند جانشین من برای تو خواهد بود. یه اشاره کرد، یک رمز را گفت. پیغمبر به حضرت علی فرمود دو رکن تو از پیشت میره. پیغمبر وقتی از دنیا رفت، در 28 سفر پیغمبر رحلت کرد، سال 11 هجری، امیرالمومنین وقتی پیغمبر از دنیا رفت، فلم ما خوب زن نبی قال علی، وقتی پیغمبر از دنیا رفت علی فریادش بلند شد، فرمود یکی از دو رکن از دست دادم. قال علی هذا احد الرکنین الذی قال رسول الله. میدونین بعد از پیغمبر 75 روز یا 95 روز بیشتر از حضرت زهرا زنده نبود. امروز 17 جمادی الاولا است. یک روایت این است که بیبی 13 جمادی الاولا از دنیا رفته که میشه 75 روز بعد از پیغمبر. یک روایت هم اینه که خلاصه در سوم جمادی الثانی از دنیا رفته. دلیلش اینه که خب تشییع جنازه بیبی خیلی خیلی خلاصه چطوری بگم محقرانه بوده. شب تشییع جنازه شده، 8 نفر یا مثلا 10 نفر بیشتر در تشییع جنازه نبوده. راوی می نویسد که وقت زهرا از دنیا رفت، دقت کنین چقدر قضیه مهمه، وقتی بیبی از دنیا رفت، فلم ما ماتت فاطمه، وقتی بیبی از دنیا رفت، قال حضرت علی علیه السلام فرمود این همون رکن دیگری بود که پیغمبر فرموده بود یا علی به زودی هر دو رکن از دست تو گرفته میشه. واقعا مصیبت بیبی سنگین است که امیرالمومنین تعبیر میکنه هر دو رکن را که پیغمبر به من وعده داده بود از دستم گرفته میشود و از دنیا میرود رفتم. رکن وقتی از دست میره، شما میدونین چقدر انسان احساس تنهایی میکنه. همون گونه که کربلا وقتی
امام حسین علیه السلام به شهادت رسید، زینب فریادش بلند شد. وقتی هم خبرش مرگ زهرا را به امیرالمومنین دادن، دمدمای غروب بود. مورخین نوشتن، نقل کردم، داخل مسجد بود، بچه ها آمدن گفتن بابا زود باش یا شاید مادر ما نبینی. اینا را ما شنیدیم. تا خودش رسان خانه، میگن سه مرتبه خلاصه در مسیر را به زمین نشست یا به زمین افتاد. باشه، اون را که قطعیست، وقتی آمد کنار بدن فاطمه فریادش بلند شد، فرمود فاطمه جان با من حرف بزن، من پسر عمویت علیم. لذا حضرت زهرا در آخرین لحظات فرمود خدایا به پیغمبر و شوق پیغمبر به من، به علی و حزن علی به من، به حسن و گریه حسن بر من، به حسین و دل شکستگی حسین. مورخین نوشتن آقای ما حسین صورتش کف پای مادر گذاشته بود، فریاد میزد مادر با من حرف بزن، من حسین. قبل از اون که قلبم از حرکت بمانه. چقدر مهربان است بیبی. فرمود و به بنات الفاطمیات، به دختران من که اینها فاطمی هستند و حسرت اونها بر من و حسرت هن علی. بیبی خدا رو به اینها قسم میده، میگه خدایا به گناهکاران امت پدرم رحم کنی و اونها رو بهشتی و اهل بهشت بگردانی. خدایا به حرمت این مجلله فرج عزیزش صاحب الزمان معجل بفرما، عاقبت امر همه ما ختم به خیر بگردان. خدایا مریض ها، ملتمسین، مد نظری ها، همه را حاجت روا بگردان. امنیت کشور ما را کامل تامین بگردان. برکاتت را بر دولت و ملت ما ارزانی بدار. توطئه ها، دشمنی ها، تفرقه ها را تبدیل به فراوانی، به پیشرفت و برادری و اخوت بگردان. ما را قدردان قرآن و پیامبر و تربیت شدگان دست پیامبر بیش از پیش قرار بده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.